سلامی دوباره تقدیم لهم به هر یک از شما خوبان روزگار. آرزو دارم در هر جای است که تنتان سالم دلتان شاد باشه. دوستان شما را بازم در امروز ویدیو خوش آمدید میگیم. امروز می‌خوایم که یک غذای فرانسوی به نام راگو آماده کنیم که بسیار راحت و آسانه، بسیار خوشمزه است. یالی هم بریم با هم آماده. بسم الله الرحمن الرحیم. نیم گلاس روغن را در قدم اول اضافه کنم داخلی دیگ یا مایتابه. 200 گرم گوشت مرغ گرفتم، ایره ریزه ریزه کردم، ایره اضافه کنم در سر روغن، همراه روغن اینجا کنم تا خامگی گوشت همراه روغن میگیرم خوب سرخ کنم که یعنی خامگیش کلا برطرف کنم. و می خامگیش که گم شد. یک دانه پیاز را گرفتم به می اندازه که میبینید ریزه ریزه کردم، میره در سر گوشت اضافه کنم. دوباره همراه گوشت پیاز را میگیرم سرخ کنم. سه دانه سیل گرفتم ریزه ریزه کردم، میره اضافه کنم. دوستان عزیز گوشت را در این طرف در سر گاز دیگه در این طرف میلون تا گوشت همراه پیاز خوب سرخ میشه. اینه در این طرف میلون سرخ شده. طرف یعنی مایتابه را میلون داخلش روغن اضافه کنم که همین نیم گلاس دیگه مانده. اینجا 500 گرم فاصله گرفتم، میره ریزه ریزه کنم، به اندازه فاصله گرفتم داخل روغن اضافه کنم، میره سرخ به روغن. دوستان عزیز فاصله که میبینید به این اندازه در روغن سرخ کردم، ولی داخل روغن میشم. این فاصله که کشیدم داخل از کاسه. 200 گرم زردک گرفتم، میره به می اندازه قلقه برش کردم یا ریزه ریزه کردم کنم. میرم میالی از داخل دیگ میکشم یا از داخل از کراهی. اینالی گوشت از ما سرخ شد. دوستان عزیز 150 گرم بادنجان رومی گرفتم، به می اندازه که میبینید ریزه ریزه کردم. اگر شما رنده دارید میتونید رنده کنید، من رنده نداشتم، باید دیسک ریزه ریزه کنید. اضافه کنم. یک قاشق غذاخوری رو اضافه کنم. این یک قاشق رو اضافه کنم یا بیرون میکس کنم تمام شد یا مخلوط کنم. در این مرحله نمک اضافه کنم. یک قاشق غذاخوری بس است. یک قاشق غذاخوری چهار مساله اضافه کنم. دوباره شور میدیم که تمام شد. خوب یک جای سرخ شده. در حال سرخ شدن دیگر میبینید که سر روغن هم در خوب سایه رنگ شده، ادویش تمام سرخ شده. این آدمی فاصله که در روغن سرخ شده رو اضافه کنم. زردک سرخ شده اضافه کنم. دوباره شور میدیم که همراه گوشت و دیگه بیاد خوب مثل از جایشونه. به اندازه یک نیم گلاس آب اضافه کنم به سطحی. یک رو میره شور میدیم. به خاطر آب شده یک نیم گلاس اضافه کردم که می گوشت چی امرای زردکش خوب سایه پختش نه. زردکش فقط در روغن سرخ کردم سایه پخته نشده، یعنی فاصلهش نرم شده در روغن سرخ کردم. زیاد پخته نشده. میبینید کاوش زیاد نیه، فقط نمیقصرایی که میبینید تمام مواد زیر آب نشده.
اینانی سرپوش دیگ را در سرش میلوم. من خوب میبینید که سرجوشم ده. سرپوش دیگ را در سرش میلوم برای نیم ساعت در حرارت متوسط خوب مترالی خوب شی پختش ندیگه است. پخته یا الموم داخل یک قاب میکشم. شما ببینید. دوستان عزیز، غذای چاشت از ما که به نام راگو بود، غذای فرانسوی بود. آماده شده داخل قاب گرفتم، جای شما خالی دیگه آماده خوردنه. بس کامل بدین که آقای تو رفته از دل خود نامش یا رقم نه راستیش هم نامش راگوی غذای فرانسویه. بسیار راحت آسانه، بسیار خوشمزه. من امیدوارم که مورد پسندش قرار بگیره و یک تشکر خاص از تک تک شما دوستان عزیز می‌کنم که همیشه مرا حمایت می‌کنین، ویدیوهای از ما رو می‌بینین. بازم خواهرتان تنها نیلین، مرا حمایت کن. بعد از دیدن ویدیو حتما لایک اذیت نره. شما را یالم به خدا میسپارم. وقتتون خوش و نگهدارتون. بای بای.